عیبی نداره، چون آیه قرآن مسلمان از کفار یاد بگیرید اینا. آیه عراق چرا پول میگیری واسه ویزای زوار اربعین؟ از کفار یاد بگیر. آیه کشورهای اسلامی چرا برای گذرنامه کربلا پول میگیرید؟ چرا گذرنامه کربلا مجانی نیست؟ کفارم امروزن، تو همین سالا هست. گذرنامه کربلا چرا مجانی نیست؟ وقت زیارت دینی کفار مجانی گذرنامهش. بخونید، اگه نخوندید بخونید.